با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی دیگه از سری انرژی های فل رقیب. موضوع این لحظه انرژی ما این هستش که رقیب باز چه دسته گلی به آب داده. بله، میخوایم بدونیم رقیب چه دسته گلی به آب داده، باز چی کار کرده و طرف احساسی چه حس و حالی داره و واکنشش در خصوص با این رفتار رقیب چی هستش. با نام یاد خداوند و یاری کائنات سنج‌خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. ولی یک مدیریت کردن رو داره بهش اشاره میکنه، یک کنترل کردن، کنترل گرایی رقیب رو داره بهش اشاره میکنه. تغییراتی که به وجود آورده تا بتونه اون مسئله رو اونجوری که دلش میخواد، رابطه رو یا اون مسئله‌ای که در اون خصوص کنترلگرا میخواد باشه، میخواد اون تحت کنترل خودش مسئله در بیاره، داره بهش اشاره میکنه. ولی خب چیزی که آیده شده اینجا، چیزی که داره نشون میده، ذهن بسیار در هم و بر هم، ناراحتی ها و اصلا احساس خوبی در خصوص رقیب نشون نمیدم. تو که ملاحظه میفرمایید، بله، ذهنش خیلی به هم ریخته هستش، خیلی عصبانی هستش، هیچ چیزی سر جای خودش نیست. مسائل، برنامه ریزی هایی که کرده در واقع اونطور که دلش میخواسته پیش نرفته و نتونسته کامل کنه بطون لشمه، یعنی که کاملش کنه، نتونسته به سرانجام برسونه و اون تغییراتی که ایجاد کرده بیشتر بار منفی براش داشته تا بخواد بار مثبت داشته باشه. و از طرف دیگه دست و پای خودش رو هم بسته، خودش رو یه جورایی میشه گفت رقیب گیر انداخته با این کاری که انجام داده. و در نهایت چیزی که اینجا داره کائنات بهش اشاره میکنه، اون چیزی که میخواسته رو نتونسته به دست بیاره و همین مسئله باعث شده که یکم احساس ناراحتی، یکم که چرس کنم خیلی زیاد احساس ناراحتی داشته باشه و احساس کنه که هیچ چیزی اونجور که دلش میخواد پیش نرفته. یک شکوفایی فکری، بله، یه درس جدید از این مسئله گرفته و یه چیز جدیدی یادی گرفته در واقع و نتونسته به اون خواسته قلبیش و به اون مسئله‌ای که خیلی دل خوش کرده بوده که میتونه یک راه فراری براش باشه به دست بیاره، نتونسته. فقط تونسته تجربه به دست بیاره و بفهمه که این راهش نیستش. و از طرف دیگه نقشی که برای طرف احساسی بازی میکنه رو داره بهش اشاره میکنه، نقش بازی کردن رقیب رو و اینکه طرف احساسی رو یک بازی کرده. در واقع کائنات داره بهش خیلی واضح اشاره میکنه، داره میگه که بیشتر طرف احساسی رو وارد بازی کرده، بازی که خیلی هم سنگین بوده، سخت بوده برای طرف احساسی. حالا طرف احساسی خب در برابر رقیب یکم رفتارهاش ممکنه بچگانه به نظر بیاد، چون رقیب تمام خب تمام قدرتش در اون سیاست ها و اداهایی که هستش، که تمام قدرتش در اون اداهاش و سیاست هاش هست در واقع. مثلا دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه از نظر ذهنی، آشفتگی های ذهنی رقیب رو داره بهش اشاره میکنه، یعنی بیشتر ذهن خودش رو به هم ریخته تا اینکه بخواد یه راهکاری پیدا کنه و بخواد درمان کنه در واقع مشکلات رو، برای به جای که بتونه حلشون کنه، شکل موضوع رو تغییر داده، مشکلات رو از شکل به شکل دیگه در آورده و راه چاره ها رو هم برای خودش بسته. چیزی هست که خودش اینطور حس میکنه و خیال کردن، تصور کردن، یعنی که چیزایی که فکر میکرده درست از آب در میاد. حتی این مسئله رو داره در خصوص رابطه با طرف احساسی و رقیب نشون میده. میگه اون رابطهش فکر میکرده، چیزایی که فکر میکرده هیچ کدوم به حقیقت نپیوسته و برای همین یک آشفتگی بیش براش به جا نذاشته و خیلی تنبل بودن رقیب رو داره اشاره میکنه، یعنی که برای به دست آوردن خواسته هاش
خب از راه درستش نمیخواد وارد شه، میخواد به طور مثال یه خط یه دعایی بنویسه همه چیز درست بشه، نمیخواد زحمت بکشه برای رابطش و تنبلیش کار دستش داده و ندای قلبش، یعنی هرچی که دلش بخواد، هر جوری که فکر کنه درسته همون کار انجام میده، اصلا براش مهم نیستش که این مسئله راهش درست هستش یا نه و دنبال به دست آوردن چیزای زیاد هستش، فراوانی، برکت، ثروت و مسیری که داره میره به سمت سوی دیگری هستش. یعنی برای رسیدن اهدافش توی مسیر اهدافش خودش رو قرار نداده، برعکس حرکت کردنش رو داره بهش اشاره میکنه و چیزی که داره بهش اشاره میکنه در اینجا اون چیزی رو که دنبال میخواد بکنه با اون چیزی که به دست میاره زمین تا آسمون بینش فاصله هستش، تفاوت وجود داره و خیلی ناراحت هست، احساس میکنه هر گره‌ای رو که بخواد باز کنه یک چند تا گره بهش اضافه میشه و هر چیزی که میاد درست میکنه شکل مشکل تغییر میکنه و این مشکلات کاملا حل نمیشن. فردی مشورت گرفته در این خصوص، چیزی که کائنات داره نشون میده و گذشته ای رو داره یا حالا آدم هایی هستن اطرافش که نمیذارن یه آب خوش از گلوش پایین بره. مسئله دیگری که هست انگار که خودش رو زندانی کرده، زندانی یک سری تفکرات، یک سری افکار، شب تا صبح، صبح تا شب توی ذهنش با طرف احساسی در جنگ هستش، یا با یه رقیب فرضی و یا با شما در ذهنش می جنگ، حالا چه شما رو بشناسه چه نشناسه و یکی یکی دونه دونه آروم آروم این خشم رو در خودش جمع میکنه یک دفعه، به جای اینکه با طرف احساسی یک هماهنگی به وجود بیاره، همونطور که ملاحظه میفرمایید، به جای اینکه هماهنگی به وجود بیاره، هماهنگی که هیچی، همکاری که هیچی، هر آنچه که ساخته رو هم از دست میده یا هر آنچه که هستش رو هم حتی از دست میده. بنابراین موفقیتش رو اینجا از دست میده در واقع به خاطر زیاده خواهیش و رابطه رو قشنگ رها کرده. چیزی که داره اینجا کائنات بهش اشاره میکنه، رابطه از دست رقیب رها شده و رقیب از رابطه انگار اصلا خارج شده، یعنی دیگه اون قیدش رو زده، ناامید شده. دیدین یه موقع آدم قید یه چیزی رو میزن ناامید میشه، بگه دیگه هرچی شد شد. رقیب همین احساس رو داره. بله و کائنات میگه که این حس رو که حالا قید این مسئله رو زده به تازگی هستش که قبول کرده و تا به حالا قبول نمی کرد که این شکست رو قبول نمی کرد یا اینکه از این رابطه براش چیزی درست نمیشه، به قول معروف آبی گرم نمیشه و اینو قبول نداشتش. همش دنبال این بود که قدرت رو توی رابطه به دست بیاره، ولی مثل این که توی یه چرخه بی پایان قرار گرفته، همونطور که ملاحظه میفهمه توی یه چرخه بی پایان قرار گرفته و اون چرخه خارج نمیشه. سونسوز میگه بی پایان، میگه تکرار مکررات، دعا بگیر جادو بکن، دوباره 2 روز حالا انعطاف ببین، دوباره روز از نو روزی از نو و میگه به تمام این بدبختیایی هم که میکشه به خاطر که رابطه ریشه داری نیست، رابطه جدی نیست از نگاه طرف احساسی حاضر نیست که وقت زیادی برای این رابطه بذاره یا اینکه اون طوری که اون میخواد، رقیب میخواد، نمیتونه قلب طرف احساسی رو تصاحب کنه و یا این راهش نیستش که بخواد به این شکل به دست بیاره طرف احساسی رو. و در خصوص حالا یک شرایطی که دوست داره به دست بیاره توی رابطه، اون شرایط که شاد کننده باشه، شرایط خوبی باشه، همه چیز اونجوری که دلش میخواد پیش بره، شفایی به این رابطه وارد بشه، میگی همچین چیزی رو نمیتونه ببینه، پیدا نمیکنه، راه حل رو، راهکار رو پیدا نکرده. به خاطر همین هستش که گیر کرده و توی این تکرار مکررات باقی مونده. میگه خیلی
جستجو میکنه، خیلی از این در به اون در میزنه، سعی میکنه مشورت بگیره از دیگران، ولی خب دستاوردی نداره. خبرهایی که میشنوه یا اطلاعاتی که به گوشش میرسه بیشتر باعث میشه که یه چیز رو از دست بده به جای اینکه یه چیزی رو به دست بیاره. یعنی اون شادی که میخواد، اون نشاطی که میخواد رو نمیتونه به دست بیاره. ببخشید عزیز دلم. بنابراین رقیب یک شکست واقعی خورده توی این رابطه و کمابیش میتونیم بگیم که کائنات داره میگه آروم آروم این مسئله رو داره قبول میکنه و یا بهتر بگیم قبول کرده و دیگه اون تلاشی که همیشه میکرده رو نداره. و بله میگه همکاری کردن با طرف احساسی خود براش دردناک هستش. نمیتونه با طرف احساسی همکاری کنه، نمیتونه با طرف احساسی در خصوص مسائلی که اختلاف داره به تفاهم و توافق برسه، چون دیدگاهاش فرق میکنه. دیدگاهاش درست روبروی دیدگاه طرف احساسی هستش و میگه یه استراحتی به خودش داده و پیش خودش میگه که خود باید صبر کنم، یه خورده دست نگه دارم ببینم چی پیش میاد و خسته شده. خب طبیعتا از اون زحمت هایی که کشیده و نتیجه نگرفته خب براش خیلی خسته کننده بوده و باید هم همینطور باشه. و اینکه برای اینکه خب همش تو میدون هستش، اینکه همش ببخشید دلم او هستش که تلاش میکنه رابطه رو نگهداری داشته باشه و برای این رابطه داره تلاش میکنه، خیلی براش خسته کننده شده. انگار که وارد یک دنگو میگن، یک توپی شده که از توش نمیتونه خارج بشه. تکرار مکررات، تکرار و جواب مطلوب رو پس از حالا بگیم مدت‌های طولانی نتونسته دریافت کنه. چیزهایی که یاد گرفته، چیزهایی که بهش گفتن، راههایی که بهش دادن، راهکارهایی که بهش دادن، کائنات میگه هیچ کدوم جواب نداده بهش و پاک ناامید شده در اینجا، چیزی که نشون میده. بله و رو در رو شدن با این مسائل و این مشکلات هم خیلی براش دردناک هست، خیلی اذیتش میکنه وقتی میبینه که همه چیز دوباره تکرار میشه. راههایی که برای خودش میخواد باز کنه، از اون قفس تنهایی خودش میخواد که بیرون بیاد، میخواد که یه اتفاق جدید بیفته. خیلی دوست داره که از این رابطه خارج بشه، خیلی دوست داره که بتونه خودش رو قانع کنه تا بتونه از این رابطه خارج بشه. اما مسئله‌ای که وجود داره این هستش که براش خیلی دردناک هستش این که همش فکر میکنه به دیگران چی باید در این خصوص بگم، چه کار باید بکنم و رابطه بعدیم آیا میتونه موفق باشه اگر اونم یه چیزی مثل همین باشه، چی داد چی گرفت نگم بهم. و میگه بیشتر تو رابطه دست بگیر داره رقیب، دوست داره توی رابطه برنده باشه. یعنی اصلا به یه رابطه دو طرفه که هر دو توش احساس خوبی داشته باشن اصلا اعتقادی نداره، بیشتر دوست داره که بهش سرویس داده بشه تا اینکه بخواد سرویس بده. مسئله دیگه ای که هستش سایه، میگه احساس میکنه که یه سری موضوع ها سایه انداخته روی رابطهش، همه رو مقصر میدونه به جز خودش و همش دنبال این هستش که فرد یا افراد دیگر رو متهم کنه و بگه که به خاطر دیگران بوده رابطه ما رو چش زدن، رابطمون خراب کردن و نذاشتن رابطه ما خیلی خوب بود و ولی خب طرف احساسی میدونه اصلا اینها نیستش و همش تو فکر این هستش که یه دنیایی برای خودش درست کنه، میخواد طرف احساسی رو هم غرق کنه در اون دنیا و یه سری اخبار خبرهایی که میشنوه اونها رو یه جور دیگه به طرف احساسی میگه یا مسائل رو خیلی پیچیده
تر سعی میکنه نشون بده، خیلی خشم نهفته‌ای داره. این خشم هم نمیذاره خیلی جاها اون موفقیتی که باید به دست بیاره رو به دست بیاره. انرژی و فرکانسی هستش که توی ذهنش حتی با خودش هم اختلاف داره، با خودش هم درگیر هستش. هر دقیقه یک راهکار جدید به ذهنش میرسه و خب طرف احساسی هم نمیتونه اون راهکارهای او رو قبول کنه. این چیزی که در اینجا کائنات داره بهش اشاره میکنه، میگه طرف احساسی تن به اون خواسته های رقیب نمیده و اصلا ناراحتی رقیب نسبت به طرف احساسی هم همین هستش. بعد پیش خودش فکر بکنه که محبت هایی که در حق طرف احساسی کرده اونها نادیده گرفته شده و در اینجا به اون جسارتش داره اشاره میکنه. میگه جسارتش شاید زیاد باشه و پیش خودش یه جاهای خودش رو موفق بدونه، ولی وقتی که به درون خودش سفر میکنه، بله، شکست خوردن، جدایی و فاصله گرفتن رو میبینه. برای عزت لبینم از این خیلی این لحظه چون تا این لحظه لایک سابسکرایب نکنید، لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. اگر تا اینجای انرژی خانی هستی قربونت برم، این لایک حق من هستش، لطفا لایک کن. در نور باشی.